با سلام و درود خدمت شما همراهان گرامی. در بسیاری از فرهنگ‌ها درد چیزیه که باید از اون عبور کرد. سریع، بی صدا و تا حد ممکن فراموش شده. اما در نگاه ژاپنی‌ها رنج فقط یه تجربه ناخوشایند نیست، بلکه بخشی از فهم عمیق‌تر زندگیه. در این نگاه درد چیزی نیست که صرفاً حذف بشه، بلکه تجربه‌ایه که باید دیده و فهمیده بشه، نه به عنوان یه اشتباه، بلکه به عنوان بخشی از واقعیت زندگی. در این جهانبینی زخم‌ها نشانه ضعف نیستند، نشانه زیستنند، ردی از عبور انسان‌ها از لحظه‌هایی که آنها را از سطح ساده زندگی به عمق تجربه میبرند. و شاید به همین دلیله که در سنت‌های فکری ژاپن از زن تا وابیسابی و کینسوگی رنج نه انکار میشه و نه پنهان، بلکه آرام آرام به معنا تبدیل میشه. در این میان کینسوگی یکی از روشن‌ترین استعاره هاست. هنریه که در اون ظرف شکسته رو دور نمیندازند. شکست رو پنهان یا گذشته رو انکار نمی کنند. قطعات شکسته رو کنار هم میگذارند و با طلا ترمیم میکنند. نه برای اینکه چیز شکسته مثل قبل بشه، بلکه برای اینکه نشون بدن اون چه شکسته از بین نرفته، بلکه شکل دیگری از زندگی رو پیدا کرده. ترک ها در این نگاه پاک نمیشند، بلکه دیده میشن و بخشی از هویت جدید میگردند. و وقتی این نگاه به انسان نزدیک میشه، معنای عمیق‌تری پیدا میکنه. ما هم پر از شکست های دیده و نادیده ایم. از بیماری هایی که مسیر زندگیمون رو تغییر میدند. از حادثه هایی که ناگهان همه چیز رو زیر و رو میکنند. از فقدان هایی که جای خالیشون باقی میمونه و از درد هایی که بی صدا در درونمون جمع میشن. فروید میگه رنجی که دیده نشه در شکل‌های دیگه باز میگرده. یونگ باور داشت که انسان زمانی کاملتر میشه که با تاریکی‌های درون خودش روبرو بشه. اما در نگاه شرقی مسئله فقط قوی شدن نیست، بلکه فهمیدنه. مولانا میگه زخم جایی است که نور از اون وارد میشه و شاید همین جمله ساده ترین توضیح برای این نگاه باشه. اینکه نور همیشه از مسیرهای سالم و بی‌درد وارد نمیشند، بلکه گاهی از همان شکاف‌هایی میاند که ما اونها رو ضعف میپنداریم. در نهایت کینسوگی فقط یک هنر نیست، یک یادآوریه. اینکه انسان قرار نیست بعد از شکستن حذف بشه. قرار نیست زخمهاش رو انکار کنه، بلکه میتونه با همون زخمها، با همون شکستها و با همون تغییرها به شکل تازه‌ای از خود برسه. شکلی که شاید کاملتر نیست، اما واقعی تره. و شاید در همین واقعی تر شدنه که معنای زندگی آرام آرام خودش رو نشون میده. نه در نبود درد، بلکه در نوع نگاه ما به اون. چون گاهی اون چه شکسته شده پایان نیست، بلکه آغاز شکل تازه‌ای از بودنه. در پایان این ویدیو اگه تا اینجا همراه من بودی ممنونم ازت. امیدوارم که این نگاه به درد و رنج چیزی رو در ذهن تغییر داده باشه، حتی اگه کوچیک. اگر این ویدیو برات مفید بود میتونی کانال رو سابسکرایب کنی و ویدیو رو برای کسی بفرستی که شاید امروز به شنیدن چنین نگاهی نیاز داشته باشه. ممنونم که وقت گذاشتی تا آخرین ویدیو همراه هم بودید. تا ویدیوی بعد
مراقب خودتون باشید. روز و روزگارتون خوب و خوش. خدا نگهدار.